جایگاه رفیع من معلم. ادامه اعتراضات معلمان به اجرا نشدن طرح رتبه بندی در چندین شهر ایران. بر اساس تصاویر منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی، تجمعات سراسری معلمان شاغل و بازنشسته در روز یکشنبه در مقابل دفاتر آموزش و پرورش در بیش از 10 شهر کشور برگزار شد. در تهران شماری از فرهنگیان در مقابل ساختمان مجلس شورای اسلامی تجمع کردند و خواستار احقاق حقوقشان شدند. نمیخواد. در اصفهان معلمان علیه اجرا نشدن طرح رتبه بندی برای بهبود میزان حقوق ماهیانه خود شعار دادند. این هم شعار تجمع کنندگان در شهر اهواز. خواسته اصلی معلمان افزایش حقوق خود به میزان 80% دستمزد اعضای هیئت علمی دانشگاه‌های ایران است. دولت اما میگوید که بودجه کافی برای اجرای چنین طرحی را ندارد و به جای آن وعده افزایش 20-25% حقوق معلمان را داده. محمد حبیبی سخنگوی کانون صنفی معلمان ایران در فایل صوتی که منتشر کرده از دلایل ادامه تجمعات و اعتراضهای معلمان گفته است. از زمان دولت آقای احمدی نژاد این بحث رتبه بندی شروع شده، در دولت آقای روحانی هم ادامه داشت، همچنان هم در دولت آقای رئیسی به این خواسته همکاران جواب مثبتی داده نشده. خبرهایی که الان میرسه اینه که این طرح با تغییراتی قرار اجرا بشه که این تغییرات مورد اعتراض معلمان هست، چون خواسته اصلی معلمان اینه که این طرح مبتنی بر 80% همترازی با حقوق اعضای هیئت علمی به تصویب برسه و هر گونه تغییری رو از نظر معلمان مطلوب نیست. این چندمین تجمعی است که معلمان در هفته‌های اخیر برگزار کردند و میگویند تا رسیدن به خواسته خود به اعتراض‌ها ادامه خواهند داد. در واکنش به این اعتراض‌ها، عباس مقتدایی نماینده مجلس در گفتگو با تلویزیون ایران از نهایی شدن لایحه رتبه بندی معلمان خبر داد و گفت در صورت تصویب لایحه در مجلس، دریافتی معلمان نباید کمتر از 80% حقوق یک استاد دانشگاه باشد. معلمان و فرهنگیان در مقابل میگویند که وعده‌های زیادی را در سال‌های اخیر شنیدند، اما تغییری در وضعیت معیشتی آنها صورت نگرفته. به دفعات از طرف معلمان اعتراضاتی شده و یک سری رسیدگی‌های به نظر بنده سوری و جهت اینکه صدای همکاران فرهنگی ما رو بخوابونن، یه برنامه‌های سوری و وعده‌های دروغین هم داده شده، اما تا حالا هیچگاه به این وعده‌ها جامعه عمل پوشانده نشده. دولت پیش‌بینی کرده که اجرای طرح رتبه‌بندی به 200,000 میلیارد تومان بودجه نیاز داشته باشد، در حالی که کل بودجه امسال وزارت آموزش و پرورش 110,000 میلیارد تومان تعیین شده. موضوعی که باعث شده از حالا زمزمه‌هایی از احتمال موکول شدن اجرای طرح رتبه‌بندی معلمان به سال آینده از سوی برخی از نمایندگان مجلس شنیده شود. سیاوش سعادتیان، رادیو فردا.